در پی تشدید بحران در خاور نزدیک، گزارش ها از بالا رفتن اقدامات اسلام هراسانه در فرانسه حکایت دارد. در فرانسه یهودی ستیزی جرم انگاری شده، ولی اهانت و تعرض به اسلام و مسلمانان جرم انگاری نشده است. سراج‌الدین میردامادی روزنامه‌نگار از پاریس با ما هستند تا گفتگوی در همین رابطه داشته باشیم. سلام، بسیار خوش اومدید. جناب آقای میردامادی، در فرانسه که شعار آزادی، برابری و برادری ملاک عمل مردم و حاکمیت قرار دارد، چرا برخورد رسانه‌ها و حاکمیت نسبت به ادیان برابر نیست؟ با سلام خدمت جناب عالی و مخاطبان و بینندگان اخبار شیعه شبکه امام حسین علیه السلام. بله، همونطور که در گزارش شما هم بود، از آنچه که گفته میشه و آنچه که روی کاغذ میاد و آنچه که نوشته میشه بر در و دیوار تا اون چیزی که در عمل به اجرا در میاد فاصله متاسفانه زیادی هستش و این نابرابری در برابر ادیان در فرانسه یک درد و زخم کهنه و قدیمی است. مساجد ممنوع هستند از داشتن مناره و ظواهر معماری اسلامی، اما کنیسه‌ها چنین محدودیتی ندارن، میتونن اون شمدونشون رو هر شکلی که میخوان، به هر اندازه‌ای که میخوان در واقع در بیرون از کنیسه به نمایش بگذارن. کلیساها که کاملا آزاد هستن و چون فرانسه خودش رو کشوری کاتولیک میدونسته در قدیم، این نابرابری متاسفانه نمونه‌های بسیار زیادی وجود داره و عملا به دلیل مونوپول رسانه‌ای که رسانه‌های غربی در اختیار دارند و بمبارانی و اسلام حراسی و اسلام ستیزی که رسانه‌ها اونها رو توجیه می‌کنن و تعقیب می‌کنن، عملاً این نابرابری دیده نمیشه و بهش پرداخته نمیشه و پاسخ درستی هم بهش داده نمیشه و انجمن‌ها و اتحادیه‌های مسلمان‌ها و مساجد معمولاً محروم هستن از این جور که باید و شاید از حقوق خودشون و از این ظلم و نابرابری و تبعیض دفاع بکنن متاسفانه. بله، آقای میردامادی، ریشه های اسلام حراسی در فرانسه در چیست؟ آیا با مطلق اسلام مشکل دارن یا با اسلام سیاسی و انقلابی؟ در ظاهر اعلام میکنن که با اسلام سیاسی و انقلابی مسئله دارند، نه با مطلق اسلام، ولی در واقع با اسلام عملگرا و اسلام در واقع متعبد مقید به عبادات و مقید به حلال و حرام مسئله دارن. شاید با یه مدلی از اسلام سکولار خیلی لایت ملو ملایمی که حجاب زنها رو نداشته باشه، نماز جماعت و نماز جمعه و ظواهر اسلامی و عبادات رو هم توش نباشه، یک چیزی، یک در واقع یک ظاهری، یک غشای خیلی نازکی از اسلام که وجود داشته باشه در یک گوشه‌ای، در یک جمعیت خیلی محدودی مسئله نداشته باشن. ولی اینکه بخواد اسلام نماز جمعه ای داشته باشه که در محلات زیادی در شهرهای بزرگ جمعیت کثیری از مسلمان‌ها به ویژه جوان‌ها در نماز جمعه شرکت بکنن و ظواهر اسلامی داشته باشن، خانم‌ها حجاب داشته باشن، آقایون ریش و دشداشه داشته باشن و بخوان در عباداتشون در روزه و سایر عبادات و حلال حرام رو بخوان مقید باشن، با چنین اسلام در واقع عبادی و مقید به این حلال و حرام ها و در واقع اسلام فقهی مبنوعاً مشکل دارن. آیا عملیات هفتم اکتبر حماس و تشدید جنگ حماس و اسرائیل این روند اسلام حراسی را تشدید کرده است؟ ببینید، این از قبل بوده، ولی شاید این حوادث اخیر و موج اعتراضات و راهپیمایی هایی که به راه افتاد و ادعایی که حاکمیت داره که یهودی ستیزی در واقع تعدادش در این یه ماه و دو هفته که پس از این حوادث اخیر شده افزایش پیدا کرده، شاید مقداری این نفرت در دو سو بیشتر شده باشه. از یه طرف بالاخره رسانه‌های رسمی روایت خاصی رو جلوه میدن و این روایت خاص با اون چیزی که کاربران به صورت آزاد در فضای مجازی دارن مشاهده میکنن تفاوت بسیار فاحشی داره، و از یک سو در واقع رسانه‌های رسمی جانب یک سمت این نزاع رو میگیرن، از اون طرف بالاخره
مسلمان ها به ویژه جوان ها احساساتشون تحریک میشه و میبینن که کشته ها و کودکان غزه رو میبینن و این که مسلمان ها دارن کشته میشن احساسات اونها رو تحریک میکنه و از اون طرف تظاهرات های گسترده ای در دو سو وجود داره. این تنازع و این کشمکش و این نفرت در این حوادث اخیر تشدید شده و باز هم اگر به این زودی حل نشه میتونه باز هم تشدید بشه. در همون هفته اول هم یه حرکت متاسفانه تروریستی علیه یک معلمی اتفاق افتاد که اون رو هم باز به کل جامعه مسلمان ها نسبت دادن و متاسفانه بله میشه گفتش که بعد از این حوادث این اسلام حراسی و محدود کردن مسلمان ها و اینکه کل جامعه مسلمان ها را به تروریسم و ارهاب نسبت بدن در غرب به طور کلی و در فرانسه تشدید پیدا کرده.